امشب در 24 هشدارهای تازه ترامپ برای تشدید عملیات علیه ایران. رئیس جمهوری آمریکا میگه ایالات متحده کنترل کامل تنگه هرمز رو داره و او دستور شلیک به قایق‌های مینگذار رو صادر کرده. گزارش اختصاصی ایران اینترنشنال از پشت پرده لغو سفر هیئت ایرانی به اسلام آباد بعد از اختلاف میان دولت و دفتر مجتبی خامنه‌ای. همزمان پاکستان میگه گفتگوی تهران و واشنگتن عملاً متوقف شده. As long as this regime is in place, you will continue to face these threats. و سخنرانی شاهزاده رضا پهلوی در جمع شماری از نمایندگان آلمان. او گفته اگر جمهوری اسلامی بمونه جنگ‌های بیشتری رخ میده. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. رئیس جمهوری آمریکا میگه جمهوری اسلامی از نظر سیاسی سردرگمه و با اختلافات داخلی روبرو شده. دونالد ترامپ در تروت سوشال وضعیت فعلی ایران رو آشفته و دیوانه‌وار خونده. رؤسای سه قوه در ایران هم در واکنشی همزمان گفتن در ایران تندرو و میانه‌رو وجود نداره و همه ایرانی و انقلابی هستند. دونالد ترامپ همینطور گفته ایالات متحده کنترل کامل تنگه هرمز رو در اختیار داره و در حال مین‌روبی اونجاست. ترامپ همینطور دستور داده همه شناورهای سپاه هدف قرار بگیرند، چرا که به گفته او شاید در حال مین‌گذاری باشند. اما با ادامه محاصره دریای ایران، وزارت جنگ آمریکا از توقیف یک نفتکش دیگه مرتبط با ناوگان سایه جمهوری اسلامی در اقیانوس هند خبر داده. به گفته مقامات آمریکایی این نفتکش حامل نفت ایران بوده و خارج از آبهای منطقه‌ای متوقف و بازرسی شده. همکارم اردوان روزبه از مقابل کاخ سفید در واشنگتن به ما پیوسته. اردوان، در حالی که زمزمه‌هایی بود برای احتمال از سرگیری گفتگوها فردا، اما الان داریم می‌بینیم که در آب‌های نزدیک ایران، در آب‌های بین‌المللی در اقیانوس هند، تنش بین ایران و آمریکا دوباره داره بالا میگیره. خب دومین کشتی جمهوری اسلامی در آبهای اقیانوس هند مورد حمله قرار گرفت. در واقع مجلسی ایکس کشتی دومی هستش که ناوگان دریایی ایالات متحده آمریکا اونو میگیرند و مورد هدف قرار میدن. از طرفی سنتکام دیروز میگفتش که دست کم 29 کشتی جمهوری اسلامی با فرمان در واقع ناوگان نظامی ایالات متحده آمریکا به بنادر خودشون برگشتن و اجازه عبور ندادن. این درست در شرایطی هستش که جمهوری اسلامی هم به نظر میرسه بیکار نشسته. هدف قرار دادن چند کشتی تجاری امروز در روز پنجشنبه از طرف جمهوری اسلامی، همچنین تلاش برای توقیف 2 کشتی نشان دهنده است که جمهوری اسلامی داره تلاش میکنه که در تقابل قرار بگیره. محسنی اژه‌ای امروز تاکید کرده که جمهوری اسلامی عملیات خودش رو در دریای در واقع در تنگه هرمز ادامه خواهد داد و آماده خواهد بود برای عملیات. از طرف دیگه آقای ترامپ داره دستور میده که یک قدم این پروژه محاصره جلوتر بره. پروژه محاصره که در اصل به نوعی میشه گفت وضعیت نه جنگ نه صلح ولی ایجاد فشار برای علیه جمهوری اسلامی بود، حالا قدم دیگری به اتفاق جنگ داره نزدیکتر میشه، چرا که آقای ترامپ درست در زمانی که دستور داده که مینهای منطقه تنگه هرمز پاکسازی بشن، تاکید کرده هر قایق یا کشتی جمهوری اسلامی و سپاه که مین گذاری میکنن تاکید میکنه که باید اونها رو از مین برد و اونها رو کشت. به نوعی میشه گفتش که این خودش نزدیکتر شدن به بحران هستش. از طرفی جمهوری اسلامی براش اهمیت داره که این محاصره از بین بره، چرا که این نفت جمهوری اسلامی که 100% اون به چین صادر میشده روزی 1,600,000 بشکه در عمل دیگه وجود نداره. و از طرف دیگه شرط شرکت در مذاکرات رو رفع این حصر گذاشته. آمریکایی‌ها میگن این حصر برداشته نخواهد شد، چرا که جمهوری اسلامی اثبات کرده قابل اعتماد نیست. در چنین شرایطی هستش که به نظر میسه در روزهای آتی اگر توافقی حاصل نشه، تلاش ایالات متحده آمریکا برای این خواهد بود که این فشار رو افزایش بده، یعنی قدم بیشتری رو برداره. و کافی است که واقعا اگر کشتی از جمهوری اسلامی وارد منطقه تنگه هرمز بشه و عملیات زمین در واقع درگیری دریایی آغاز بشه، دیگه نمیشه گفت وضعیت فشار برای صلح. به نظر میرسه که چنین وضعیتی دوباره میتونه آتش جنگ رو در منطقه شعله‌ور کنه. آتش جنگی که با طرح 12 آوریل و بسته شدن بنادر ایران، باز شدن مسئله تنگه هرمز، نفت رو به زیر $93 رسوند و حالا
بالای $100 و این نگرانی بزرگی برای بسیاری از کشورهای اروپایی که اگر این درگیری دوباره آغاز بشه ممکنه که این بحران دامنگیر بسیاری از کشورها در دنیا باشه. ممنونم از تو اردوان روزبه از مقابل کاخ سفید در واشنگتن دی سی. مارک دوبوویتس مدیرعامل بنیاد دفاع از دموکراسی ها از واشنگتن دی سی به ما پیوسته. آقای دوبوویتس ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. نشانه های وجود داشت که شاید دوباره تا جمعه یا در چند روز آینده ایران و آمریکا دوباره در اسلام آباد با هم مذاکره بکنن، اما تنش‌های لفظی و تنش‌ها در دریاها به نظر میرسه که احتمال مذاکره رو بسیار ضعیف کرده. آیا به نظرتون دوباره داریم میریم به سمت یک جنگ دیگر؟ من فکر می‌کنم که امکان داره، کاملا روشن هست که جمهوری اسلامی رهبریش نمیتونه تصمیم گیری بکنه برای اینکه آیا اونها میخوان مذاکره بکنن یا میخوان برگردن به جنگ. و خب نمیتونن یک پیشنهادی رو ارائه بکنن به آمریکا. آقای ترامپ هم خیلی روشن گفته که این آتش بس کوتاه است و اون گزینه داره که یا برگرده به یک عملیات نظامی بزرگ یا ادامه بده به اینکه فشار بیاره به رژیم در ایران از نظر اقتصادی. و ایشون فکر میکنه که زمان به نفع خودش هست و زمان به نفع اونها نیست. چقدر فکر میکنید که این موضوع تنگه هرمز پاشنه آشیل مذاکرات شده؟ چون به نظر میرسه که نه طرف آمریکایی نه طرف ایرانی حاضر نیستند که اولین طرفی باشند که این محاصره رو متوقف میکنن. من فکر میکنم این مسئله پاشنه آشیل اقتصادی برای رژیم در ایران است و رژیم 300 میلیارد دلار ضرر بهش وارد شده بر اساس رئیس جمهور ایران پزشکیان و الان دارین نگاه میکنید به روزی 430 میلیون دلار ضررهای اقتصادی رو در طول روز هستیم و خب در واقع این توانایی رو ندارن که بفروشن نفت خودش رو به چین و همینطور واردات نمیتونن بکنن اقلام ضروری رو که رژیم لازم داره برای اینکه اقتصاد ایران را اداره بکنه. و فکر میکنم دوباره زمان به نفع پرزیدنت ترامپ هست و به نفع رهبرانی یا مثلا رهبرانی که کشور را اداره میکنن. ولی به نظر میسه که دست تهران هم خیلی خالی نیست. مشخصه که این جنگ اقتصادی که شروع کردن به خصوص بستن تنگه هرمز میدونن که طرفای غربی متحدانشون در منطقه خلیج فارس دست کم از منظر اقتصادی چیزهای بیشتری برای از دست دادن دارن تا جمهوری اسلامی. فکر میکنم این اون چیزی بود که رژیم مفروض داشت و اون کارتی بود که همیشه باش بازی میکردن و اونها همیشه این کارت رو بازی میکردن و تنگه رو میبستن. ولی خب متاسفانه اینو انجام دادن و الان ضعیفتر هستند و ایالات متحده قوی تر هست و اگر اونها اگه که بخوایم در نظر بگیریم اونها میخواستن صبر بکنن که دیگه رئیس جمهور عوض بشه، پرزیدنت ترامپ نباشه، اونها میتونستن 10,000 تا موشک و بمب هسته‌ای داشته باشن و پهپاد داشته باشن و چین و روسیه بیان اونجا براشون اولا ارتش رو براشون بسازن و میتونن اونها تحریم ها برداشته بشه. ولی خب اون موقع میتونستن ببندن تنگه را و میتونستن دائما این کارو بکنن و فلج بکنن اقتصاد جهانی رو، به خاطر اینکه کسی دیگه کاری نمیتونست بکنه در موردش. ولی متاسفانه برای رژیم اونها این کارتی که رو در دست داشتن در شرایطی که ضعیف بودن انجام دادن و نیروی دریایی ایالات متحده و ارتش برنامه داشتن و این برنامه رو 5 دهه یا 50 سال هست که دارن برای باز کردن تنگه هرمز و فازهای مختلف برنامه رو دارن انجام میدن، من جمله خنثی کردن توانمندی‌های آفندی رژیم رو و دریایی آمریکا در تنگه هرمز اسکورت میکنه نفتکش‌ها رو و رژیم حمله کرده به کشورهای حوزه خلیج و کشورهای حوزه خلیج میدونن که باید یه راهی پیدا بکنن که از این مسئله تنگه هرمز عبور بکنن و خب یک لوله بکشن و این از فجیره رد بشه نفت سعودی و همینطور نفت امارات و این راههای جایگزین رو میبینیم که این لوله ها قراره که کشیده بشه و به وجود بیاد که رژیم نتونه در واقع در آینده
دست رو بذاره بر گردن اقتصاد اونها به واسطه این و این آخرین کارت اونها بود که براشون مونده بود، بعد از اینکه برنامه موشکی و هسته‌ای اونها بسیار ضعیف شد و از بین رفت و خب الان این کشور رو دوباره کشور ایران رو از نظر اقتصادی دارن در شرایط سختی قرار میدن. مارک، آقای ترامپ پستی رو بازنشر کرده در شبکه اجتماعی خودش که حرف از این میزنه که شاید تندروترها رو در ایران بشه کشت برای اینکه با میان رو ترها بشه مذاکره کرد. آیا واقعا چنین سناریویی رو محتمل میبینی که به شکلی غیر مستقیم ترامپ به قالیباف کمک بکنه با از بین بردن تندروترها در ایران؟ خب هشدار داد آقای ترامپ به افرادی مثل وحیدی و بقیه که اونها بعدی هستن توی لیست و اونها کاملا در جریان هستن که خیلی از همکاران اونها از بین رفتن. علی خامنه ای هم کشته شد در اولین حمله در 28 فوریه. 40 تا از فرماندهان ارشد و رهبران سیاسی در 40 ثانیه همه کشته شدن و خب اسرائیلی و آمریکا میدونن که همه کجا هستن. همه این فرمانده ها رو میدونن و اونها نفوذ کردن به ابزار اطلاعاتی و نظامی و بدنه نظامی ایران و ایالات متحده میتونه که هر کی سر راه این تلاش‌های دیپلماتیک باشه از بین ببره و از این نظر اونا میتونه یعنی کمک به قالیباف و عراقچی و بقیه اون کسایی باشه که به دنبال یک توافق هستن. ولی سپاه و مجتبی خامنه‌ای جلوش رو گرفتن و اینها آدم‌های سختی هستن که تصمیمات بعدی رو گرفتن و کشور رو کشیدن در درون تاریکی و 2 تا جنگ رو به خودشون وارد کردن و تظاهراتی بسیاری شروع شده که برمیگرده به دهه 90 و اونها اشتباه محاسباتی کردن که فکر کردن که آقای ترامپ کوتاه میاد یا یه توافق بدی انجام داده که از بین نمیبره برنامه هسته‌ای ایران رو و همینطور تواناییش برای بازسازی موشک‌های بالستیک خودش و من امیدوار هستم که پرزیدنت در واقع فراتر از هر توافق بره و حمایت کامل رو برای مردم ایران داشته باشه و از بین ببره، فشار بذاره بر رژیم، از بین توانایی ها و در نهایت آخرین راه حل این هست که پایان بدیم اشغال غیرقانونی ایران توسط اسلام گرایانی که برش حکمرانی میکنن و این 47 سال هست که این فاجعه بوده برای مردم ایران و منطقه و ایالات متحده و به اعتقاد من آقای ترامپ متعهد هست که این مسئله را حل بکنه، حالا هر چقدر که طول بکشه که پایان این رژیم رو ببینه، ولی در شرایط فعلی ایشون ادامه خواهد داد که تضعیف بکنه توانمندی هسته‌ای و جنگی اونها رو و اقتصاد رژیم رو که کنترلش دست سپاه پاسداران هست که سپاه پاسداران نزدیک 40% اقتصاد ایران رو کنترل میکنه و اونها بخشای مهم اقتصاد رو در دست گرفتن و خیلی از بینندگان و شنوندگان شما اینو میدونه و آقای ترامپ متعهد هست که در نهایت ایالات متحده به دنبال این هست که شاهد این بشه که پایان پیدا میکنه جمهوری اسلامی و حکمرانیش به مردم ایران. ممنونم از شما. مارک دوبوویتس، مدیر عامل بنیاد دفاع از دموکراسی ها از واشنگتن دی سی با ما. ایران اینترنشنال در گزارش اختصاصی میگه اختلاف نظر اعضای دولت ایران و سخنگویان منتسب به دفتر مجتبی خامنه‌ای مانع سفر هیئت مذاکره کننده جمهوری اسلامی به اسلام آباد در هفته پیش شده. در این گزارش اومده همزمان با تدارک تیم ایرانی برای سفر دستوری مبنی بر ممنوعیت پرداختن به موضوعات هسته‌ای صادر شد که عباس عراقچی این وضعیت رو عملاً حکم مرگ مذاکرات توصیف کرد. در همین حال ساعتی پیش هم العربیه به نقل از یک دیپلمات پاکستانی گفته تا به حال بحثی درباره لغو مذاکرات میان واشنگتن و تهران مطرح نشده، اما گفتگوها عملاً متوقف شدند. علیرضا نامور حقیقی، تحلیلگر سیاسی از تورنتو با ماست. آقای نامور حقیقی، به نظر میاد اقیانوسی فاصله است بین خواستای طرف آمریکایی و ایرانی. آیا واقعاً در افق می‌بینید احتمال احیای مذاکرات رو؟ بله، با سلام خدمت شما جناب آقای فرزاد گرامی و بینندگان و شنوندگان تلویزیون ایران اینترنشنال. خب یک امکاناتی وجود داره، زیاد نیست ولی امکاناتی وجود داره. یه بخشش مربوط به اینه که دو طرف باید انعطاف‌های بیشتری نشون بدن.
این بود که آمریکایی‌ها در 15 ماده آقای ترامپ اول گفته بودن که رفع کامل تحریم ها، ولی بعداً پای میز مذاکره گفته بودن نه، ما فقط یه بخشی از پول ها رو برمیداریم و یعنی رفع تحریممون فقط مربوط به پول های ایران هست که مسدود شده و عملاً اون بحث رفع کلی تحریم ها رو حاضر نشدن روی میز بزنن و این خب خودش مهمترین عامل اختلافه. یعنی اینکه دوم اینکه هیچ مسیر ضمانتی به این معنا وجود نداره که اگر اورانیوم رو بدن که حمله صورت نگیره. اینم دومین اشکاله. و سوم این است که طبیعتاً بین آمریکا و اسرائیل هم اختلافاتی وجود داره، به این معنی که اسرائیل مایله که هم مسئله هسته‌ای هم مسئله موشکی و هم تغییر ساختار نظام رو در دستور کار قرار بده، تغییر کلی ساختار. آقای ترامپ خب معتقده میتونه با بخشی از ساختار قدرت توافق کنه و مسئله هسته‌ایش رو به عنوان عنصر پیروزی خودش مطرح کنه. اینم تاثیرگذاره به خاطر نفوذی که اسرائیل در تصمیم گیری در آمریکا داره. بنابراین اینا هست که وضعیت رو پیچیده کرده. در طرف ایرانی هم خب طبیعتاً همونجور که شما گفتید اختلافاتی وجود داره. بخشش مربوط به اصل موضوع، اینه که حاکمیت بایستی قبول کنه بدون تغییر راهبرد در حوزه هسته‌ای، در حوزه بحث منطقه‌ای که شامل بحث نابودی اسرائیل هم خواهد شد و همچنین بحث خود رابطه با آمریکا که 3 تا سیاست اساسی و رکن مقوم جمهوری اسلامی بوده بدون تغییر راهبرد، نه به لحاظ اقتصادی، نه به لحاظ نظامی و نه به لحاظ چشمانداز افقی نداره که ادامهش به پیروزی منجر بشه. فقط میتونه منابع کشور رو از دست بده. اون من فکر می‌کنم خودشون هم متوجه الان اگر همین الان کانال عوض بکنید بزنید شبکه خبر جمهوری اسلامی، اصلا در یک پارادایم دیگری است به نظر فضا در خب اونا خب همه اینه که پیروز جنگ هستن، دست بالا رو دارن. من میفهمم یه مقدارش بالاخره لفاظی های جنگ هست، ولی به نظر میاد رو مربوط به این میدونن که ببینید فاکتورایی که اونا روش حساب میکنن اینه که آقای ترامپ زمان زیادی برای تداوم جنگ نداره. دوم اینه که فاکتور مسئله قیمت نفت و انرژی و بازار بورس از طریق تنگ هرمز، ایران درست منحصر است ولی تاب‌آوریش بیشتر از آمریکاست و بازارها روی آقای ترامپ فشار میارن، به خصوص تأثیری که تو انتخابات آمریکا داره. و سوم این است که معتقدن حملات دیگه در نهایت زیر ساختاست، اونها میتونن اون هندل کنن و ادامه نبردن برای آمریکا دچار مشکل خواهد بود، جز اینکه از سلاح‌های غیر متعارف استفاده کنه. بنابراین الان اونا فکر کنن زمان به نفعشونه. خب آقای ترامپ هم فکر کنه زمان به نفع آقای ترامپ. یک محاسبه است دو طرف انجام دارن میدن. ولی به هر حال اصل قضیه این است که من فکر میکنم در حاکمیت جدید متوجه شدن که اون 3 تا اصل رو با تغییر بدن. این که مسلمه، همین که مذاکره جامع کردن، همین که آقای قالیباف با آقای ونس ملاقات کرد مستقیم و رو در رو کرد، نشونه از یه تغییر راهبرد داره. و از همه مهمتر در مورد غنیسازی تقریبا ایران تا بین 10 تا 15 سال تعلیق رو هم کنار اومده. در مورد خروج اورانیوم ها خب یه مقدار بحث هم زمانبندیش هست که مثلا با چه ترتیبی منتقل بشه و اینکه به کجا منتقل بشه یه مقدار اختلافه. ولی تو اصلش تقریبا میشه گفت که در دوره جدید ما غنیسازی نه صنعتشو داریم، یعنی مقصودم صنعت غنیسازی عملا تا 10-15 سال نخواهیم داشت و همین که اورانیوم ها منتقل خواهد شد. این تغییر بزرگی است. همینش هم اگر آقای ترامپ بگیره پیروزی براش. و در مورد منطقه هم گفتم اون اصل ترک مخاصمه رو پذیرفتن، در مورد جزئیاتی اختلاف دارن. بنابراین امکانش هست، بستگی داره که خب گفتم آقای ترامپ بعضی موقع سیستمش اینه که هم اینی که در قبل از مذاکره تبلیغات زیادی میکنه در مورد اینکه طرف مقابل باخته من بردم، این که خیلی تاثیر میذاره، به خصوص اینکه تو ایران تبلیغات خیلی اهمیت میدن. نکته دوم این است که مدل معاملاتیش اینه که یه دفعه قیمت جنس خودش رو بالا میبره، قیمت جنس طرف میاره پایین. این هم میتونه مشکل زا باشه که در مورد تحریما شده. ولی حالا دو طرف تجربه نشون داده که بعضی موقع ممکنه
ایران هم کوتاه بیاد، آقای ترامپ هم ممکنه کوتاه بیاد. امکان توافق صفر نیست، ولی خب روز به روز با افزایش درگیری‌ها شانسش کاهش پیدا میکنه. ولی هم آمریکا و هم ایران به نظر من تمایلی به ادامه جنگ ندارن، ولی باید یه نقطه پیدا کنن که بتونن آبرومندانه بیرون بیان و پیدا کردن اون نقطه الان مشکل شد. ممنونم از شما. علیرضا نامور حقیقی، تحلیلگر سیاسی از تورنتو با ما. ساعتی پیش در برلین شاهزاده رضا پهلوی در حضور شماری از نمایندگان پارلمان آلمان سخنرانی کرد. همزمان عده زیادی از ایرانیان در حمایت از او مقابل پارلمان آلمان تجمع کردند. شاهزاده رضا پهلوی در نشستی خبری گفت جنگ فعلی با ایران نتیجه 10 سال جنگ طلبی جمهوری اسلامی و ادامه مماشات دولت‌های غربیه. اگه فکر میکنید با این رژیم میشه معامله کرد، به شدت اشتباه میکنید. اگر این رژیم بر سر کار باقی بمونه، جنگ‌های بیشتر اجتناب ناپذیره. هرگز ثباتی در کار نخواهد بود، حتی اگر یک نسخه رقیق شده از این رژیم بر جا بمونه. مردم ایران خواستار شروع کردن فصل جدید هستند. بهای این فصل جدید رو با خون خودشون پرداختن و آزادی خودشون رو با این فانتزی و رویای ساده انگارانه شما برای رسیدن به مذاکره و توافق با رژیم معامله نخواهند کرد. از شما میپرسم، نماینده اون 40,000 نفر که کشته شدن در میز مذاکره کیه؟ به گفته پلیس برلین، فردی بعد از نشست مطبوعاتی به شاهزاده رضا پهلوی مایع قرمز پاشید بازداشت شده و پلیس از او در حال بازجویی. به گفته پلیس این فرد هیچ مجوز امنیتی نداشته و پیش از این هم توجه پلیس رو جلب نکرده بود. در واکنش به این حمله شماری از حامیان او از عملکرد تیم محافظت انتقاد کردند و خواهان حفظ امنیت بیشتر برای او شدند. فروغ کنانی، پژوهشگر جامعه شناسی از برلین با ماست. خانم کنانی، به موازی سیاسی خواهم پرداخت، اما اول از همه به این پرتاب یک مایع قرمز به سمت شاهزاده رضا پهلوی بپردازیم. تصاویری که منتشر شده به نظر میرسه که فرد مهاجم بسیار نزدیک بود. حالا در این مورد خوشبختانه چیز خطرناکی به نظر در دست او نبوده. چقدر این نشان از ناکافی بودن کادر امنیتی او داره؟ درود بر شما. ببینید، فعلا من فکر میکنم بهتر باشه که ما صبر کنیم تا توضیحات تیم امنیتی رو بشنویم و ببینیم که در واقع چه توضیحی دارن برای این وضعیتی که به وجود اومده. تا اون زمان من هم ترجیح میدم مثل بسیاری دیگه از هر نوع گمان زنی پرهیز کنم. اما تنها یک نکته بسیار مهم رو من فکر میکنم لازمه که در اینجا بهش بپردازیم و مقایسه حفاظتی که دولت آلمان، دولت فدرال آلمان از کسی که مردم ایران اون رو به عنوان نماینده خودشون، بخش کثیری از مردم نامشون رو به عنوان نماینده خودشون فریاد میزنند رو داشته باشیم و مقایسه کنیم با آنچه که برای مثال با کسانی که قاتلان فرزندان ایران هستند، نامشون با جنایت علیه بشریتی که برای مثال یک کمیته مانند کمیته حقیقتیاب در سازمان ملل به صورت رسمی در سیاهی خودش اعلام میکنه گره خورده و زمانی که در آلمان برای امور متفاوتی، مثلا برای امور درمانی میان اینجا در بیمارستان‌های خصوصی تحت درمان قرار میگیرن، اعتراض قربانیان یا خانواده قربانیان رو دارید، اونها رو تحت حفاظ از درهای پشتی با نیروی پلیس خارج میکنن. من فکر میکنم آلمان موضع خودش رو در مورد دادخواهی مردم ایران به صورت کاملا ضمنی و به صورت کاملا به قول معروف پسیو ولی منفعلانه ولی مؤثر نشون داد و این فکر میکنم شاید مهمترین وظیفه ما الان باشه که بپرسیم دقیقاً منظورشون چی هست. به هر حال این دعوت از شاهزاده به دست برخی از احزاب بوده، تعدادی از نمایندگان بوده و طبیعتاً هم میدونند که در شهری مانند برلین که از نظر سیاسی یک شاید نقطه ترنوور بسیار مهمی محسوب میشه در تاریخ ایران، یعنی خیلی ها به درستی معتقدند آنچه که در واقع ایران رو به خاک سیاه نشوند همون تیری بود که در این تظاهرات معروف زمان قبل از انقلاب در برابر شاه و شهبانو در برلین صورت گرفت، شاید از اونجا در واقع برآمده و بلند شده و به گونه‌ای ترنوور سیاسی ایران بوده. حالا که در یک چنین شرایطی این شهر قرار داره با یک چنین پیشینه‌ای، چطور ممکنه به این ایده نرسن که در واقع ممکنه واقعا با توجه به که حتی در موردش هم صحبت شده بود که میخوان اعتراضاتی انجام بدن، میخوان در واقع خب متاسفانه ارتباطمون با فروغ
کنانی قطع شد. اگر بتونیم در ادامه به خانم کنانی خانم کنانی، مثل که ارتباطمون دوباره با شما برقرار شده، برای لحظاتی شما رو از دست دادیم. صدای من رو دارید خانم کنانی؟ صدای شما رو میشنوم. بخشید من صدای شما رو فکر میکنم برای یه لحظه از دست دادم. بله همینطور که عرض کردم به نظر میاد 20 ثانیه گذشته از دست دادیم. افسوس. به هر حال به نظر میاد که جدی گرفته نشده، که به هر حال این پدیده اتفاقش غیر قابل پیش بینی نبود. اینکه بیاده به هر حال سعی دارن تحت حالا هر نوع پروپاگاندایی، حتی با حمایت جمهوری اسلامی، با نفوذ نیروهای وابسته هم فکر یا حتی هم جهت و همسو با اونها شاید سوء قصدی انجام بدن. و من فکر می‌کنم این یک کمکاری مستقیم و یک مسئولیتی که در واقع بایستی حسابش رو از به هر حال دولت آلمان و کسانی که دعوت کننده این به هر حال دیدارها بودند بگیریم. اینطور واقعا من فکر می‌کنم یک بی‌احترامی بزرگ به ملت ایران بود، اینکه قاتلانشون در یک حفاظت امنیتی کامل اینجا رفت آمد میکنن، سرمایه گذاری میکنن، اینترنت مردم ایران در همین کشور قطع میشه. ولی خب کسی که به هر حال برای دیدارهای سیاسی دعوت میشه به عنوان نماینده اپوزیسیون، یکی از مهمترین نمایندگان، و حالا یک چنین سوء قصدی به جان ایشون میشه، حالا به هر ترتیبی این سوء قصد جدی بوده یا نبوده، میتونست جدی باشه. اینقدر فاصله نزدیک بود که خدای نکرده میتونست یک چاقو باشه یا یک اتفاق وحشتناکتر، و خب میدونید که میتونست در واقع به یک فاجعه جبران ناپذیر برسه. به هر حال من فکر میکنم این یک جای محکوم کردن اساسی و حسابی برای نیروهای سیاسی داره، فارغ از اینکه در چه جهتگیری هستید. چنین رفتارهایی باید محکوم بشه، کما اینکه اگر در مورد نیروهای دیگه صورت گرفته، خود شخص آقای شاهزاده رضا پهلوی محکوم کردن و موضع گرفتن در اینکش در مورد ایشون هم همینجور، در مورد بقیه هم همینجور بایستی به شدت محکوم بشه. اینا اصلا قابل قبول نیست برای مردم ایران. خانم کنانی، برسیم به موضوع سیاسی. به نظر میسه به شکل فزاینده‌ای شاهزاده رضا پهلوی داره تقابل پیدا میکنه با بعضی از رهبران اروپایی. قبلا یک پستی گذاشت در انتقاد از کیر استارمر، نخست وزیر بریتانیا. الان هم از صدر اعظم آلمان انتقاد کرده برای رویکرد دیپلماتیکش در مقابل جمهوری اسلامی. سخنگوی آقای مرتز گفته که دولت آلمان هیچ دلیلی برای مذاکره با او، یعنی شاهزاده، نمیبینه. در حال حاضر رژیم ایران نقطه تماسه. این مقدار تقابلی که با طرفای اروپایی به وجود آمده، آیا به نظرتون از نقطه نظر سیاسی به او کمک خواهد کرد یا کارش رو دشوارتر؟ ببینید، موضع باید درست باشه. یک چیزی در سیاست هست که حالا یک اصطلاحی هست که ما خیلی هم این روزا میشنویم، مثلا میگم پالیتیکالی کارکت، یعنی از نظر سیاسی صحیحه یا نه، یعنی که شما دارید دیپلماتیک بازی میکنید یا نه. تا یک جایی میشه دیپلماتیک بازی کرد. یک مثال معروف تاریخیش هم به هر حال ببینید برمیگرده به زمانی که برای مثال در مورد رضا شاه اون جریانات تاریخی پیش اومد. ولی خب اگر شاه فقید ایران محمد رضا شاه میخواست در تقابل قرار بگیره با کسانی که به هر حال اون خاطره رو با پدرش ساختن، با انگلیس، با ایالات متحده و میبایستی در واقع درهای ایران رو به تمام کشورها می‌بست. اما می‌بینید که به قول معروف دیپلماسی رو حفظ کرد و سعی کرد که از راه در واقع ادامه همکاری با این کشورها در واقع مسیر توسعه و ترقی ایران رو در ارجحیت قرار بده، به جای اینکه در انتقام جویی خانوادگی با این کشورها بیفته. حالا اینکه این به چه ترتیبی پیش رفت و چقدرش صحیح بود و چقدرش رو ما اگر امروز به عقب برگردیم میتونیم ببینیم درست بود یا نه، یه بحث دیگه است. اما در مورد وضعیت الان ببینید اینجا دیگه بحث خونه آقای فرزاد، یعنی از یک جایی به بعد دیگه پالیتیکالی کارکت معنی نداره. مسئله اروپا و مسئله ما با اروپا اینه که معیار دوگانه داره. یعنی همین اروپایی که از حقوق بشر صحبت میکنه در مورد ایران چشمش رو میبنده، همین اروپایی که در همین برلین یادمان هولوکاست توش وجود داره و شما میتونید برید در سکوت در اون سنگ‌هایی که چیده شده بشینید و در واقع یاد هولوکاست رو به درستی البته گرامی بدارید، همینجا جنایت جمهوری اسلامی رو که 45 روز 50 روز 60 روز پیش اتفاق افتاده میاد و 100 روز پیش اتفاق افتاده میاد و انکار میکنه. در چشم ما نگاه میکنن، در خفقان اینترنت و در خفقان اطلاعات به ما میگن ما مدرکی نداریم برای اینکه 50 60 هزار تا 40 هزار تا 30 هزار نفر کشته شدن. ما رو رنج ما رو خون مردم ما رو انکار میکنن. به من این یک مفهوم رو میرسونه، انگار حقوق بشر انگار برای خاورمیانه انگار دیگه بشر نیست، انگار براشون مهم نیست. و این رو یک نفر باید تو صورت اینو بزنه آقای فرزاد. یک نفر باید به اینا بگه که ما نمیپذیریم که شما مدعی باشید اما با حاکمیتی که مردم کشه و شما رو هم تهدید میکنه مدام دست میدید.
به اسم اینکه اون حاکمیت رسمیه. خب نازی ها هم یک زمانی حاکمیت رسمی آلمان بودن. خوبه ما اون بگیم، بیایم به شما بگیم ما اونها رو دوست داریم به رسمیت بشناسیم، چون بخشی از فرهنگ شما یک زمانی به مدت نمیدونم یک دهه اقلن نازی بوده. میدونید اینجا این تقابل برای بیدار کردن غرب و از همه مهمتر برای ایستادن در جای درست تاریخ. اینجا عرض کردم بحث خونه، بحث عدالت و بحث حقیقته. من احساس میکنم غرب اصلا متوجه نیست با این معیار دوگانه که داره در واقع توهین میکنه. ببینید ما وقتی بهشون میگیم بلبشو نمیشه، باور نمیکنن. خانم کنانی بخشش به خاطر این نیستش که آیا اروپا به طور خاص، غرب که میگید حالا اروپا به طور خاص توان زیادی نداره، برای اینکه اینطور نیستش که الان جمهوری اسلامی هم خیلی راضی از اروپا باشه. میدونیم اونها هم شاکی هستن، ایالات متحده هم ناراضی است، معترضان هم ناراضی هستن، یعنی موفق شدن که همه طرفین رو همزمان ناراضی نگه دارن. آیا این بخشش به خاطر محدودیت‌های نظامی و مالی اروپا نیستش که با چالش‌های داخلی زیادی روبرو هستند و واقعاً پهنای باند ورود به یک موضوع منطقه مثل خاورمیانه و به خصوص ایران رو ندارن؟ پس چرا در مورد اوکراین مسئله رو نداشتن؟ چرا در مورد اوکراین میلیون دلار دیگه اون در همسایگیشونه؟ خب دقیقاً. پس بحث حقوق بشر داستان نیست، بحث منافع در میاره. در مورد جمهوری اسلامی هم زنده باشید، درست گفتید. در مورد جمهوری اسلامی هم منافع. ببینید همین 2 روز پیش در اخبار شما من دیدم 2 بانک انگلیسی به خاطر پولشویی در جمهوری اسلامی الان تحت بررسی و بازرسی قرار گرفتن. معلومه که یک سری بیشتر و پیچیده‌تر از اون چیزی که من و شما فکر می‌کنیم لفت و لیسای اقتصادی با جمهوری اسلامی وجود داره. از این پدیده شهرک‌های موشکی که پای شرکت‌های اسپانیایی بهش باز شده رو در اوج تحریم‌های جمهوری اسلامی بگیرید تا باور نکردن این که ایران میتونه یک کشور دموکرات بشه. برای من فقط یک جوابه. اروپا قابل نمیدونه شهروند خاورمیانه رو حداقل و به خصوص حالا در این مورد شهروند ایران رو که اصلا در آن توانایی باشه که بخواد خودش رو به دموکراسی برسونه. برای اونها دموکراسی در موی بلند و چشم آبی انگار خلاصه میشه. این همون کنایه‌ایه که من یادمه در مصاحبه‌های متفاوتی هم محمد رضا شاه فقید به اینها میزد که اینها مدام از موضع بالاتر به قضیه نگاه میکنن. و راستش رو بگم یک جایی شما فکر میکنید و به خودتون میاد و میفهمید نه انگار اینا واقعا حقوق بشر براشون یک دفترابزار چینش انتخابیه. کجا حقوق بشر بایستی رعایت بشه، کجا ما رو با رنج عجین میبینن. شاید به این دلیل که رنج ما درخشش غرب رو بهتر نشون میده، یعنی باید تفاوت باشه و این انگار خیلی هم براشون بد نیست. اگر یه چیزی هم البته بهتون بگم، غرب اساساً به خصوص آلمان محافظه‌کاره. هرچند پول داره، برخلاف چیزی که فکر می‌کنید آلمان یک کشور بسیار پول داره، حق داره که منافع داخلیش رو ترجیح بده. منتها ایده این که این جنگ ما نیست، این جمله‌ای که در واقع هم در انگلستان هم در فرانسه و هم در آلمان شنیده شد، یک ایده‌ای که اصطلاحاً یک سیاستمداری میگه که فقط داره تا نوک دماغش رو می‌بینه. این جنگ اگر به ماندن جمهوری اسلامی برسه، آخ که جنگ شما هست، جنگ شما خواهد بود و بعد ما ایرانی‌ها میتونیم عقب بشینیم و بگیم به قول انگلیسی زبان‌ها I told you so. ما به شما این رو گفته بودیم. نه اینکه لذت ببریم از آزار دیدن کسی در جایی، ولی میدونیم این ماحصل یک اشتباه دیپلماتیکه که واقعا خودکرده را تدبیر نیست. بهشون گفتیم این جنگ به زمین شما میرسه، این یک حکومت جهادیه، این یک حکومتیه که بیشتر از اونی که فکر میکنید ایده گسترش خودش رو داره و هر جایی که بتونه حتی بابت ایده های دموکراسی خواهانه حقوق بشریتون هم ازتون متنفره و بهتون در واقع آسیب‌هایی رو که باید برسونه میرسونه، مگر اینکه شما در این سیاست چماق و هویجی که اون اتفاقا داره با شما بازی میکنه، جمهوری اسلامی داره با غرب بازی میکنه، جای دست بالا رو بگیرید. اینجا فرصت دست بالا گرفتن غرب بود. منتها برای اینکه یک انتقام گیری هم از کسی مثل ترامپ بکنن در این مناقشات اقتصادی 1 سال و نیم گذشته‌ای که باهاش داشتن و در واقع بگن خب حالا اینجا برگ برنده دست ماست، حالا ما دیگه تو تیم تو نیستیم، به جبران اینکه می‌خواستی تعرفه ببندی به کالاهای ما، در واقع خودشون رو تو این زمین باخته انداختن. غرب فکر میکنه لحظه‌ای که بازی تموم بشه میتونه وارد بشه، منتها نمیدونه که این بازی اینجوری تموم نمیشه. بازی اینجوری تموم نمیشه که یک برنده و بازنده به صورت مشخص مجزا در لحظه آخر باشه، این حالا بیاد بشینه با همون روش محافظه‌کار دائمی و کلاسیک خودش نگاه کنه و بگه آها حالا این یک قسمتیه که مطمئناً سفیده و برنده است، حالا من میرم در اون سمت وای میسم. جمهوری اسلامی خیلی پیچیده‌تر از اینها بازی میکنه. ما که دیگه حداقل داریم این رو مثل روز روشن میبینیم و احتمالاً به اون خوبی‌هایی که اروپا فکر کرده براش این بازی تموم نمیشه. ممنونم از شما. فروغ کنانی، پژوهشگر جامعه شناسی از برلین با ما. این یک خبر فوری است.
خبری فوری داریم. از ساعتی پیش بر اساس گزارش‌ها صدای ممتد شلیک پدافند هوایی در برخی مناطق از جمله مرکز و شرق تهران شنیده شده. رسانه‌های داخلی هم از فعال شدن سامانه‌های دفاعی در نقاطی از تهران خبر دادند. همزمان بنابر گزارش‌های تایید نشده چند پهپاد در ارتفاع پایین بر فراز آسمان تهران مشاهده شدند. دیشب هم گزارش‌های مشابهی از شنیده شدن صدای انفجار و فعال شدن پدافند هوایی در تهران در شبکه‌های اجتماعی منتشر شده. در مورد پدافندها هنوز با قاطعیت نمیتونیم صحبت بکنیم در مورد پهپادها، اما در مورد فعال شدن پدافند شاهدان اینی صداش رو شنیدن. تد کروز سناتور جمهوری‌خواه به فاکس نیوز گفته آمریکا باید رویکردی سختگیرانه‌تر در قبال جمهوری اسلامی داشته باشه. تد کروز گفته سیاست‌های فعلی آمریکا باید با اقدامات قاطع‌تری همراه باشه. در همین حال مایک پومپئو وزیر خارجه سابق ترامپ در گفتگو با مرضیه حسینی خبرنگار ما در کنگره سقوط جمهوری اسلامی رو در صورت ادامه محاصره حتمی دونسته. خود مرضیه حسینی خبرنگارمون از کنگره به ما پیوسته. بیشتر به ما بگو مرضیه در مورد آنچه که پومپئو بهت گفت. خب این یک در واقع ناهار کاری بود. یک چند نفر از خبرنگارها بودیم با وزیر خارجه ترامپ. بخشش آف دی ریکورد بود که خب من به اونها اشاره نمی‌کنم، اما آنچه که مشکلی با رسانه شدنش نداشت آقای پومپئو این بود که گفت من وقتی که وزیر خارجه آقای ترامپ بودم هولوش سال 2020 اون موقع به ترامپ گفتم بیا حمله کنیم این شر جمهوری اسلامی رو بکنیم که گوش نکرد. ترامپ گفت اتفاقا همین چند وقت پیشم رفتم امارات به اماراتی‌ها گفتم اگر من اون موقع ترامپ حرف من رو گوش می‌کرد الان این موشک‌های شاهد رو خاک شما نبود. چرا؟ چون اصلا شاهدی وجود نداشت. گفت اون موقع جلوشو نگرفتیم الان به اینجا رسیدیم و الان هم اگه جلوشو نگیریم جمهوری اسلامی بعداً ما رو به جای کره شمالی میرسونه. گفت اگر قیمت نفت به قیمت بنزین بالاست که از نظر من میگفت اصلا چندان هم بالا نیست، قیمت بنزینی که امروز آمریکایی‌ها میپردازن با مقایسه با دهه 70 و 80 چندان چیزی نیست. گفت حتی اگر هم بالا باشه این هزینه‌ای هست که آمریکا باید پرداخت بکنه برای اینکه فرزندان ما با جمهوری اسلامی درگیر نباشن. دومین نکته‌ای که گفت در خصوص محاصره بود. گفت به نظر من نظرش مهمه به خاطر اینکه این آقای پومپئو وزیر خارجه سابق ترامپ در واقع گفته میشه که معمار فشار حداکثری هست، یعنی زیر و بم اقتصاد ایران رو میدونه به خوبی. گفت به نظر من اگه این محاصره ادامه پیدا کنه کار جمهوری اسلامی از طریق محاصره تمام میشه. گفت من نمیگم 6 روز 6 ماه نمیدونم چند وقت، اما این برای جمهوری اسلامی بسیار هزینه خواهد داشت. و در مورد بخش زیادی از زمان ناهار رو انتقاد کرد، از اروپایی‌ها، از رسانه‌ها، از ما خبرنگارها انتقاد کرد که چرا واقعا این جنگ اونطوری که هست بازتاب نمیدیم، اگرچه مخاطبش خبرنگاران آمریکایی بود بیشتر. اما آخرش من ازش سوال پرسیدم، گفتم من به عنوان فردی که شخصا از این جنگ متاثر شده من بدترین گزینه رو بر مردم ایران میدونم. بدترین گزینه برای آمریکا چه هست اگر در این جنگ بخواد شکست بخوره؟ و پاسخش این بود که گزینه بعد آمریکا و مردم ایران در بازه زمانی فعلی مشترک هست و اون هم ماندن رژیم. از آقای پومپئو که بگذاریم، دومین نفری که من امروز اینجا تو واشنگتن باهاش صحبت کردم سناتور لوان بود از حزب دموکرات. حالا که یه ذره فضای آتش بس هست و جنگ نیست، من این فرصت رو دارم با دموکرات‌ها صحبت کنم و برام سوال ازشون می‌پرسم که شمایی که حالا اینقدر دارید تلاش می‌کنید این جنگ به پایان برسه، قطعنامه به طور مکرر پنجمین بار تلاش کردید تصویب بکنید، آیا برای مردم ایران هم برنامه‌ای دارید؟ گفتم الان اینترنت قطع هست 2 ماه هست، میدونید که حالا اون کشتاری هم که صورت گرفته، حالا شما آمریکایی‌ها به خاطر دموکراسی خب یک جنگ 20 ساله رو هم در افغانستان داشتید. آیا اساساً در مورد دموکراسی در ایران گزینه‌ای در ذهنتون هست یا خیر که پاسخش رو بشنویم؟ There is support for the Iranian people as well. برای مردم ایران هم حمایت‌هایی وجود داره، اما اینکه رئیس جمهور ترامپ اینجا دقیقاً داره چیکار میکنه فقط خودش میتونه جواب بده. همینطور سوال‌هایی از طرف وزیر خارجه روبیو و وزیر جنگ هکست مطرح شده که با حرف‌های رئیس جمهور ترامپ در تضاده. همه اینها به اقداماتی که نخست وزیر نتانیاهو گرفته برمیگرده. در آمریکا هم سوال‌های مطرحه که چرا رئیس جمهور ترامپ نخست وزیر نتانیاهو رو به اتاق وضعیت در واشنگتن دی سی آورده. در کلی سوال درباره این رئیس جمهور و تصمیم‌هایی که میگیره وجود داره. و آخرین نکته‌ای که بهش اشاره می‌کنم، قطعنامه‌ای که شکست خورد برای پنجمین بار اینجا در کنگره آمریکا، چون جمهوری‌خواها از پایان این جنگ حمایت نکردن، اگرچه دموکرات‌ها قرار هست دوباره این قطعنامه رو به صحنه علنی بیارن. ممنونم از تو. مرضیه حسینی همکارم در کنگره آمریکا. رئیس جمهوری اوکراین میگه کشورش با عربستان سعودی، قطر و امارات متحده عربی توافقی پهپادی امضا کرده. به گفته ولادیمیر زلنسکی هدف این توافق تولید پهپادها و سامانه‌های دفاعی با هزینه کمتره.
به گفته زلنسکی پهپادهای جمهوری اسلامی با قیمتی بین 80 تا 130 هزار دلار ساخته میشن، اما حالا قراره با رهگیری‌هایی با قیمت حدود 10 هزار دلار منهدم بشن. زلنسکی تاکید کرده این همکاری برای تقویت توان دفاعی کشورهای حوزه خلیج فارس انجام شده. در همین حال از ساعتی پیش هم سران کشورهای اروپایی در نشستی در قبرس جمع شدند و قرار پیامدهای جنگ با جمهوری اسلامی و تهدیدهای نظامی تهران رو هم بررسی کنند. نیلوفر پور ابراهیم از پاریس با ماست. نیلوفر، وضعیت منطقه، چالش‌هایی که برای اروپا ایجاد کرده باعث شده بررسی موضوعات و بحران‌های اصلی اتحادیه اروپا به تعویق بیفته و اروپا راهی جز رویارویی با بحران‌های تازه رو به نظر نداره. بیشتر به ما بگو در مورد این نشستشون در قبرس. بله دقیقاً، کشورهای اروپایی معمولاً در این نشست سران، چه حالا رسمی چه غیر رسمی، در مورد یک سری موضوعات اصلی تصمیم گیری های بلند مدت میان و بحث و گفتگو میکنن یا تصمیم گیری میکنن. اما حالا شرایط طوری شده که اونها مجبورن یه سری تصمیم گیری ها یا گفتگوها در مورد موضوعاتی که اتفاقاً براشون خیلی مهمه، مثلا بحث بودجه یا بحث مربوط به چین، گسترش اتحادیه اروپا، بحران مهاجران رو هی عقب بندازن. الان هم اتفاق مشابهی افتاده و مجبور شدن به دلیل اولویت هایی که حالا براشون به وجود اومده با بحران های جدید موضوعات جدیدی رو اضافه بکنن به دستور نشستشون، از جمله چالش های امنیتی و اقتصادی که براشون الان این جنگ در خاورمیانه ایجاد کرده. اونها در نهایت در وضعیت فعلی دارن میبینن و یک بار دیگه روبرو میشن با اینکه نمیتونن نقش تعیین کننده داشته باشن و فقط به نوعی باید این بحران ها رو ازش عبور بکنن و سر خودشون رو انگار بالای آب فقط نگه دارن، غرق نشن در شرایط به وجود اومده. بحران انرژی داره اونها رو به شدت بهشون آسیب میزنه و کار زیادی هم نمیتونن براش بکنن. بنابراین باید در اولویت بگذارن فعلا بحث‌های امنیتی و انرژی و مالی رو. مثلا میخوان در مورد یک بسته کمکی به اقشار کم درآمد در اتحادیه اروپا صحبت بکنن، یا مثلا بحران‌های قبلی رو که باهاش تونستن روبرو بشن رو حالا باید تصمیم گیری در مورد بازپرداخت بدهی‌هاش، مثل بدهی‌های کرونا رو که باید بازپرداختش از سال 2028 آغاز می‌کردن رو احتمالاً در موردش تصمیم بگیرن که اون رو هم به عقب بندازن با توجه به شرایط فعلی به وجود اومده. موضوعاتی که باید در موردش صحبت بکنن بسیار زیاده، کارهای زیادی رو باید انجام بدن که احتمالاً نمیتونن به یک اجماعی در موردش برسن. حالا خوشحالن که در مورد اوکراین میتونن به یک نتیجه برسن با توجه به اینکه اون وام 90 میلیون یورویی که قرار بوده به اوکراین بدن رو حالا با رفتن ویکتور اوربان میتونن در موردش تصمیم گیری بکنن، این وام رو اعطا بکنن یا یک سری از تحریم هایی رو که میخواستن علیه روسیه اعمال بکنن رو اعمال بکنن. ولی بر سر موضوعات دیگه هنوز مشکلات زیادی به وجود سر راهشونه. مثلا قبرس درخواست این رو مطرح کرده که در مورد دفاع مشترک اروپایی یا یک بندی که در این زمینه وجود داره صحبت بکنن، اون رو تقویت بکنن، اما مشخص نیست که میتونن چنین اقدامی رو انجام بدن یا نه. تا حالا از این بند استفاده نشده که مثلا مثل ناتو اگر حمله بشه به یک عضو اتحادیه اروپا دفاع جمعی انجام بشه. مشخص هم نیست که بتونن در موردش تصمیم گیری بکنن. یا در مورد همین بحث ائتلاف تنگه هرمز که بیشتر کشورهای اروپایی هم بهش پیوستن، اما هنوز مشخص نیست که مثلا در مورد مدیریت اون میخوان چه کار بکنن. فرانسه معتقده که اونها باید خودشون در مورد دفاعشون استقلال بیشتری داشته باشن، از اروپا تا حدودی جدا بشن، ولی کشورهای مثل آلمان و ایتالیا معتقدن که به نوعی همچنان باید این همکاری ها رو ادامه بدن یا کمک بگیرن از ایالات متحده. بنابراین بر سر موضوعات اصلی هنوز اختلاف نظرهای بسیاری وجود داره. خیلی ها معتقدن که احتمالاً یک نتیجه بزرگی از این اجلاس هم نمیتونن بگیرن، اجلاس غیر رسمی هم هست، ولی میدونیم که فردا مثلا ظهر قرار ناهار کاری که داشته باشن، یک سری از رهبران منطقه هم بهشون بپیوندن که در مورد موضوعات منطقه‌ای گفتگوهای بیشتری داشته باشن. ممنونم از تو نیلوفر پور ابراهیم، خبرنگارمون در پاریس با ما، و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید دوباره در یوتیوب ایران اینترنشنال هم ببینید.